دل به دست آر که حج اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران و خواهران عزتمند. امروز هم که باشد بهر شما یک احادیث را از جناب پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به سمع شما میرسانم و طبق عادتهای پیشین از همه شما عذرخواهی میکنم. دوستان عزیز، شاید در دوام صحبت از بنده خطاگی سر بزند و از همه شما خواهان هستم که در دعا مرا یاد کنید. و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در این حدیث مبارک خود میفرماید: الدنیا كله متاع و خیر المتاع المرأة الصالحه. همین دنیایی که شما در او زندگی کیسه رسول الله میگوید همش نعمت است. مقصد نگاه که همه میشنه، میخیزه، میخوره، هر کاری که میکنه، خانه و در میکنه، رزق روزی زندگی را پیش میبره، همش نعمت است. یکی بهترین نعمت رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه این زن خوب است، زن فرمانبردار، زن مهربان. شیخ سعدی هم خدا رحمت و مغفرتش کند میفرماید: بیرو 5 نوبت بزن بر درت، اگر یاری موافق بود در برت. میگه برو 5 وقت نماز در مسجد بخون، اگر تو یاری موافق داشته باشی، زن مهربان داشته باشی. بیرو 5 نوبت بزن بر درت، اگر یاری موافق بود در برت. همه شب غمخوری غم مدار، که غمگسارت بود در کنار. همه شب ها را اگر به غم بری، نه که زن مهربان داشته باشی، زن خوب داشته باشی، همو قدیلتیت میکنه، همو مهربانیت میکنه که همو غم درت فراموش میکنی. به زندان قاضی گرفتار به، که در خانه بینی در ابرو گیره. لیکن میگه در همو زندان باشی، در یک مشقت عذاب همو زندان باشی، برای تو بهتره از اونه که در خانه میدروی نگه مینی که زنت قوقا دختگی با تو صحبت خوب نمیکنه. به همین خاطر مرد در زندگیش یگانه چیزی که دوست میداره همین است که میخورش که زنش برای او با وفا باشه، زنش برای او مهربان باشه. از زنم در زندگی از مرد همین را میخواه که او رو دوست بداره، زنش به قلبش دوست بداره، به زبان نه بلکه به قلبش، به دلش دوست بداره. منم از الله متعال خواهانی هستم که پروردگار مهربان محبت و شفقت نسبتی بین زن شوهرها، بین جوانا و خواهرای ما خدای مهربان که میخواهند عائله برپا کنند، الله متعال نصیب روزی بگردونه. آمین.